علی صدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای صدزاده خیلی خوش آمدید. اینکه حماس از پیش شرط خودش برای آتش بس دائمی پاپس کشیده چه معنی داره؟ و چقدر رسیدن به توافق موقت در این شرایط میتونه محتمل باشه؟ میتونه محتمل باشه. حماس هم از اون همونطور که گفتید خواست اصلیش که اول آتش بس دائم بشه بعد گروگان ها آزاد بشن پاپس کشیده، ولی داستان سه مرحله‌ایه. یعنی ما سه تا مرحله 42 روزه داریم. حماس میگه که در مرحله 42 روز اول آتش بس موقت انجام بگیره یا اصولا آتش بس انجام نگیره، 50 زندانی رو آزاد میکنه، از زندانی به اصطلاح بیمار و زن، یا معذرت میخوام گروگان زن و بیمار رو آزاد میکنه و در قبال اون قرار هست تعدادی به اصطلاح محبوسان و زندانیان فلسطینی آزاد بشن. در مرحله دوم 42 روز دوم خواهان آتش بس دائم خواهد شد، اونجوری که مقامات حماس میگن. ولی نتانیاهو از به اصطلاح حمله به رفاه فعلا به طور موقت احتمالا دست کشیده، ولی اعلام کرده همونجوری که شما نشون دادید که حتما با نیروهای زمینیش وارد رفح خواهد شد. میگه اگر ما وارد رفح نشیم به پیروزی دائم نرسیدیم و پیروزی دائم هدف استراتژیکش است. من فکر میکنم که فعلا حمله به رفح به تعویق میفته، ولی به هیچ وجه نتانیاهو دست بر نمیداره و در مرحله اول اگر این مذاکرات در قطر به ثمر برسه عده‌ای گروگان آزاد میشن، در قبالش هم عده‌ای از زندانیان فلسطین. آقای صدزاده، همین ساعاتی پیش منابع سوری گفتند که حملاتی داشته اسرائیل به سایت‌های نظامی جنوب سوریه، تنش‌ها در مرز لبنان هم همچنان ادامه داره. چقدر احتمال گسترش جنگ در منطقه تغییر کرده؟ چقدر بیشتر شده؟ بسیار زیاد شده. همین الان وزیر خارجه اسرائیل گفت که ما یا حزب الله رو از مناطقی که در جنوب لبنان داره و اشغال هست در حقیقت به نظر اون بیرون خواهیم کرد، به پشت رودخانه لیتانی میفرستیم، چون ما میخواهیم 80,000 نفر از ساکنینی که مجبور شدن شمال اسرائیل رو ترک کنن حتما اونجا برگردونیم، یا این کار از طریق دیپلماتیک میشه انجام بشه و اگر دیپلماسی جواب نداد حتما جنگ خواهد. و در سوریه هم به نیروهای حزب الله و نیروهای ایرانی حمله خواهند کرد و بارها دولت اسرائیل اعلام کرده که حملات ما به نیروهای حزب الله و نیروهایی که در درون سوریه به مرز اسرائیل نزدیک شدن اصلا ربطی به غزه نداره، میتونه جنگ غزه تمام بشه و این حملات همچنان ادامه داشته. آقای صدزاده، و در بخش اول صحبتاتون به حمله به رفح اشاره کردین، چقدر فکر میکنه انتخابات پیش روی آمریکا در تصمیم اسرائیل برای پیشروی در رفح مؤثر باشه؟ بی تأثیر نخواهد بود، چون همونطور که شما میدونید در درون حزب دموکرات آمریکا عده زیادی هستند که مخالف سیاست آمریکا با در برابر اسرائیل هستند، خواهان فشار بیشتری به اسرائیل هستند و ما چون در دوران جریان مبارزات انتخابی انتخابات آمریکا هستیم، کم کم داره مسئله غزه تبدیل به یک موضوع اصلی انتخابات در درون مبارزات انتخاباتی میشه و این میتونه روی موضع‌گیری های آقای بایدن تاثیر بذاره. شما دیدید پریروز که آقای جک شومر رئیس فراکسیون سنای دموکرات ها یک سخنرانی بسیار شدیدی علیه نتانیاهو. متوجهم. خیلی متشکرم از توضیحاتتون. علی صدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت.